اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. امروز میخوایم مطالبی که درباره حجاب که ما شروع کردیم، امروز میخوایم مطلبی درباره عزت زن که از طریق حجاب محفوظ ممنه ای را میخوایم مطالب بیان کنم. واقعا عقل میگه که هر شخصی که یعنی صاحب ارزش باشه یا قیمتی باشه او باید محفوظ بمونه. دائما را انسان از دوزا بچاو مونه. انسان پیسره که در نظرش ارزش داره، یعنی یک مورد توجه شیسته او را زیگیری دوزا و داکوا که است محفوظ میله، من بانک میله، من تجاری که است میله. دمون ایگو پریزیدنت که است منش سکیوریتی گارد که بریش جور مخصوص دیگو ملک دیگه که مورد چقدر سکیوریتی گارد جور من چقدر پلانینگ من که ایگو ترور که است نشنه. د کدازو رئیس جمهور یا کدازو پریزیدنت یا کدازو پرایم منیستر یا کدیگو کلان عهده کی دمنی یک ملک داره عام خاص آدم کدازو ملاقات نمیتونه تا که دیسی انسان باید وقت بیره کد، کمیشنر باید وقت بیره کد، آی جی کد، اس پی باید وقت بیره کد که سچو انسان نمیتونه بار ملاقات کنه. خب اینها چیه؟ اینها مساوی منصب هست که عقل مگه که خب اینا رفتن زحمت کشیدن در یک جای رسیدن. خب اینا نمیشه که دلبی رود باید نمیتر بگشته که در عام خاص میلاوش نه و زباتونه کسی اینها را بکشه. اینها مثلا اینا کسی یه که اینا از خود یک عزت دارن و یک ارزش دارن درباره یک سوسایتی، درباره یک همزو ملک، همزو معاشره که این مقام را کسی کسب کرده. لذا میخوایم میربون که حجاب هم میترسته. حجاب زن را کسی که وقت اسلام میگه حجاب کنه معنی اینجا است که زن در نظر اسلام یک قیمتی هستی هسته، یکی از مخلوقات بسیار مهمی پروردگار عالم هسته که هر کس ناکسی را باید عزت نفس مجروح نکنه، به احترامی کشی نکنه. همینطور یک داستان ملکه انگلند در خدمتشون بگم که یک روز یک جوانی که یک مسلمان جوان مباحثه کرد که شما چی که استی آزادی زنان را سلب کردین که بگی چنبه نمیدی فلان نمیدی، یعنی چی؟ این جوان که است خب جواب مقابلش میخواد جواب یک نقضی بده. گفت شما که ملکه الیزابت میگه یا ملکه که زنده انگلند، آیا شما واقعا بدون کدام چون شراب مورن کشی دیست ملاو کده میتونید؟ میگه نه با این ملکه یک ملک است، ملکه بریتانیا هست، مو باید هر کس نمیتونه واقعا نمیترسته. بسیاری از مملکت پرزیدنت هایش که میخوای ملاقات کنه و باید کشی تایم بگیره گیرشی و همیتون میگه که مو ملکه از مسته ملکه ای مقابلش بچه جوان میگه مسلمان میگه که تو شما یک ملکه کسی قدر عزت میدین که هر کس نمیتونه که زو دیست میلاو کنه، هر کس نمیتونه که زو ملاقات کنه، هر لالو پنجو نمیتونه که زو ملاقات کنه. در نظر اسلام، در نظر ازمو هر زن ملکه هسته، هر زن شهزاده هسته، هر زن که است صاحب عزت است. مو مانند ملکه ولی ملکه انگلند ولی تمام زنها را میخوایی که اینها فقط و فقط که اجازت داره، یعنی کزنا که اجازت داره شویایش یا محرمایش کسی کزنا ملاقات کنه، دیست میلاو کنه. مو نمیخوایی که عام و خاص و اجنبی باید اینها را کسی دیست میلاو کنه و مورد هوا و هوس خود قرار بده، مورد تجاوز جنسی کسی قرار بده، آماجگاه از خود کسی قرار بده. اینها را نمیخوای. لذا ای طریقه مات ای بنده خدای جوان او انگلند والا جوان را که جواب داد و او بسیار ساکت شد. همینطور است زنی من وقتی که مایی میگی که اسلام مایا خلاف آزادی نیست، در حقیقت امو خلاف آزادی اصلی زن نیست. یعنی حجاب کی میخواد کی بگه که زن حجاب نه، یعنی اسلام میخواد حقیقی آزادی را ایره بده، نه که هر کس باید آزادی زن را سلب کنه و شیر آماجگاه از خود جور کنه و مورد تجاوز قرار بده، مورد هوس قرار بده. در مقابل اگر مو تو کنی که شما که میگین آزادی و آزادی حیوانی است، آزادی پدر مادر آزاد است، اونها او آزاد نمیگه، در حقیقت او قید است، قیدی هوا و هوسی مردها قرار میگیره درو. موزی خاطر زنی من از این انگل اگر بوری دین را توخ کنی، از این انگل اگر فلسفه احکام را توخ کنی، تمام احکام را مو متوجه میشیم که واقعا چقدر اسلام میخواد که سوسایتی طرف کمال خود که بره و زنها چقدر اهمیت میده که شما کلونه نیستین. امروز در دنیا واقعا
دمنی یک وقفه کی موشه منی گو دراما سریال درمیان چی که گو تبلیغات موشه اونجی مثلا اگر تبلیغات شیف است یا گو مردانه تبلیغات است اونجی هم زن آوردن دمنی تریول ایجنسی ها تو منی زن آورده منی ایروس چیزار که است میخوای زن به خوبصورت اونایی که از هر لحاظ کشیش داشته باشه تا کستمر جذب کنه منی کلان چیزا که است شاپینگ سنتر زنار که است میره که اونام به حجاب باشه و به حیا باشه تا اترکت که است کنه اینی در نظر از من زن را که است یک کلونه جور کرده زن را بازیچه از خود جور کنه که از طریق زنا بردم زو اهداف از خود کو بیرسه پیسه کمایی کنه جیب های خپل کنه کاروبارهای خو که است پیش ببره اسلامی را نمیخواه اسلام زن را بسیار مورد اهمیت که است قرار میده و این فیمینیستا که ما اعتراض مونن و اساسی اشکالات هم بعض اوقات که است انسان کی توغ منه که اگر در نظر از اساسی اشکال است یک پوج اشکال است و باید مطرف از نام توجه به طرف اشکالات از نبض بر جوابش پیدا کنی بریش دیسکس کنی تا ما بفهمی که اسلام واقعا خوبی از مو شمور میخواه اسلام مو شمور میخواه که ما بوری طرف کمال بوری معاشره از طرف کمال بوره سوسایتی از طرف کمال بوره پروردگار عالم مر توفیق بده که مو طرف دین بای طرف اسلام بای طرف تعلیمات اهل بیت علیهم السلام بای والله خدا شاهد اینمی تعلیمات اسلامی است که مو شمور نجات میده البته در طول زمان درباری علما بودن طول زمان هوا و هوس‌های از عالم نماها ولا بودن که گرفتار هوا و هوس خوب بودن دین رسایی پیغامش ندادن اونها در جای خود لیکن اصل دین اصل اسلام اصل تعلیمات اهل بیت علیهم السلام اینها برای بشریت هم ده برای ویلیوز هم ده برای این ویلیوز است اینها این تعلیمات از نه این ویلیوز تعلیمات از نه این اقدارها اینها میخوای را پروموت کنه و در معاشره اگر پیلاو اینا اگر پروموت مشود و مردم اداپت میکرد این روزی تباهی و بربادی را ما در معاشره خو که است نمیگردی دیونی سوسایتی منی دنیا نمیگردی که امروز دنیا مجبور شده که بره به طرف مریخ بره اونج نو زندگی شروع کنه دنیا را تباهی رسند دنیا را کجا که است اینها رسندن از خاطر هوا و هوس های خو لذا آزادی مسئله چی که نسبت به حجاب میده ای در نظر از ما که حجاب زنار سلب منه ای ترنی است بلکه ای حجاب زنار اصلی آزادی که است مهیا منه و تحویل از نمیده عزت نفسی از اینا را بچاو منه عزت ناموس از اینا را بچاو منه اینها در نظر اسلام ارزش داره اونها را میخوایم ارزشی زنانه بودن از اینا را که است دستی هواس مردهای هواس که است بچاو کنه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.